خانم ها آقایان، همیهنان گرامی، بینندگان و شنوندگان ارجمند، به همه شما درود میفرستم. من حسین فرج هستم و برنامه ایران آزاد رو حضورتون تقدیم میکنم. زلزله در قسمتی از میهن ما، همیهنان گرامی، آذربایجان، که امروز هم در تبریز اتفاق افتاد، یعنی قسمت وسیع از آذربایجان شرقی، این زلزله با 6.2% ریشتر که شدیدم نبود، هزاران همیهن ما رو عزادار کرد، خانه هاشون خراب شد و عزیزانشون از دست دادن و بی خانمان شدن. این عکس ها و صحنه های دلخراش قلب هر ایرانی رو با هر تفکری واقعا می لرزونه. اما همیهنان گرامی، این زلزله نچندان شدید به قول روزخان ها یک محک الهی هم بود. ما از ابتدای بختک جمهوری اسلامی تا به حال شاهد امتحان‌های الهی بوده ایم، همونطور که خود آخوندا میگن. و اگر این امتحان‌ها به قول اونها امتحان‌های الهی و محک‌ها نبود، ما هرگز پی به بی‌ارزگی، بی‌مدیریتی، بی‌لیاقتی و عدم مدیریت این روزخانها پی نمی بردیم. و این که اینا عرق ملی ندارن، اینا فکر مردم نیستن، برخلاف تبلیغاتی که می کنن. اینایی که تا میگی امام حسین و حضرت عباس و اهل بیت، این پیچ عشقشون رو واز می کنن و دستاشون اینجوری می کنن، شروع می کنن گریه کردن، بیشترشون البته دروغ. هزاران نفر از همیهنانشون اگر کشته بشن برایشون مهم نیست. مهم اینه که از این فرصت‌هایی که پیش میاد برای چپاول استفاده کنن. حتی زمانی که مردمی به بلایای طبیعی گرفتار میشن، زلزله، سیل و از این نوع اتفاقات، بهمن، برف سنگین، باران‌های سیل‌آسا، اینا تو این فرصت‌ها زیج می‌شینن تا بتوانند استفاده کنند و جیب‌ها رو بیشتر و بیشتر پر کنند. چرا؟ برای اینکه اینها گرسنن، از نظر چشمی گرسنن. اینا جدا صفتن، همیهنان گرامی. من بارها گفتم بین فقیر و جدا صفت فرقه. خیلی از آدم ها هستن، انسان های شریف در تمام دنیا ندارن، فقیرن، ولی بلند نظرن، ولی انسانن، شریفن. اما خیلی آدم ها هستن میلیارد ها پول دارن اما جدا صفتن، چشمشون به دنبال مال دنیاست، حتی برای خودشون هم خرج نمی کنن. ملاها و روزخانهای ما از این تیپن. محک الهی یعنی چی؟ به قول اینا زلزله میاد، میگن خداوند محک زده بندگانشو، امتحان الهیه. همون مردک صفیح امام جمعه قم سعیدی، همونی که گفت آقا به محض این که از مادر جدا شد گفت یا علی، این مردک عقب افتاده سفیه روزخان همین دیپری روز گفته یا اینهایی که این اتفاق براشون افتاد. حجاب و عفاف اسلامی رو رعایت نکردن و یا این یه توطئه صهیونیستی و استکبار جهانیه که در منطقه یه حقه‌بازی کردن که زمین بلرزه. و من دیروز در برنامه صبح
به وقت لس آنجلس. فیلمی پخش کردم از یک روزخان دیگری که اومده تو تلویزیون، صدا پشم شیشه جمهوری اسلامی، و میگه منتظر کمک‌های دولت نباشه، کمک دولت هزاران مشکل داره، خودتون یک کاری بکنین. که اتفاقا مردم اصلا به اونا اعتنا نکردن، چون میدونستن این دزدا تو این مواقع به مردم کمک نمی‌کنن، که اونا به فکر جیب بزرگ و گشادشون هستن. این لباده‌هایی که از اینجا جیبشون شروع میشه تا دم کفشاشون میرسه، هم این ور و هم این ور، هم بیرون و هم تو. شما توقع دارید از یه روزخان گرسنه چشم گدا صفت و این اراذلی که دور برشون هستن اینا برای مردم قدم میبردارن؟ مرغ کم میشه، آیه صادر میکنن که اون مرده که روزخان خرم آباد، امام جمعهش میگه که مرغ در روایات اسلامی آمده که چشاش هم میزه رو هم، این پیشونی رو هم مثل گاو برداشته نل کوبیده، یعنی من نماز بخونم. در روایات اسلامی هست که حضرت خضر این به فرمانش گوش نکرد، مرغ و نفرین کرد، پر داده خداوند ولی نمیتونه بپره. پس بنابراین خوردن این حیوانی که به حضرت خضر بی اعتنایی کرد اصلا مکروه، چی حرامه. تو رو به خدا ببین. و او یکی میگه اشکنه بخورین. دیدم تو سایت پیکنت نوشته اگر شما بخواین اشکنه بخورید برای دو نفر خرج اشکنه چقدره. در میاد یه چیزی حدود 300 و خورده هزار تومان، یعنی حقوق یک کارگر کارخانه، یک کارگر شریف ایرانی در ماه. اینا یه همچین بلای سر ما آوردن همینانی گرامی. ریشه یابی نمی کنن ببینن چرا مملکت اینطوری شده، چرا مرغ کمه، چرا باید گندم بخرن، در حالی که به دروغ میگن ما خودکفا شدیم، تازه گندم هم میفروشیم. زلزله میاد، عده زیادی از همیهنان ما رو میکشه، زیر خاک میکنه، و عده بیشماری از این عزیز، اینا که عزیزانشون از خون گریه میکنن. الان یه فیلم هست دارم خواد وارتان پخش کنه براتون، مال بی بی سیه. خون گریه میکنن مردم. یک خانواده 7 نفری جنازه‌شون جلوی پدر هست. تازه این زلزله در ساعت 5 بعد از ظهر آمده. اگر این زلزله 5 صبح آمده بود الان 60,000 نفر کشته شده بودن. آقای عکاشه پدر زمینشناسی ایران میگه زلزله 6 ریشتری اصلا 1 نفرم نباید بکشه. دلم میخواست همه شما آرشیو داشتید و این صحبتهایی که این مردک دروغگو پر از فساد، این آقای رحیمی معاون رئیس جمهور، این صحبت ها رو کرد ضبط میکردی، 1 سال دیگه 2 سال دیگه 3 سال دیگه که آب ها از آسیا افتاد، میومدین از مردم میپرسیدید این وعده هایی که اینا دادن عمل کردن؟ قول بهتون میدم همه اینا فقط در برابر دوربین بود. امروز سپاه پاسداران اعلام کرده در تمام مناطق زلزله زده ابتکار عمل رو در دست گرفته. تعجب میکنی؟ من تعجب نمیکنم. سپاه پاسداران یک دماغی داره مثل این، از نظر دماغی و دماغی مثل این سکهایی که تو فرودگاه میارن مواد مخدر رو تشخیص بدن، که اخیراً هم آلمانی‌ها خوک میارن. اینا شامشون برای این که ببینن کجا بو کنن، در کجاها پول توشه، فوری توجهشون به اونجا میره. فهمیدن که خب ببینید، همزمان با اینکه سپاه پاسداران اعلام کرد ابتکار عمل رو در تمام مناطق به دست میگیره، بلافاصله اعلام کردن کمک‌های بین‌المللی رو قبول میکنی. تا دیروز میگفتن ما احتیاج نداریم، ما هیچ احتیاج نداریم به کمک‌های خارجی. و حتی یک هیئتی که در ترکیه بدون اینکه با اینا هماهنگ بکنه آمده بود در داخل ایران،
گفتن با احترام و تشکر فراوان اینها رو از مرز عبور دادیم، برگردوندیم در ترکیه. امروز که سپاه پاسداران مستقر شده، خب کلی الان دارو میاد از خارج، کلی پتو میاد، کلی لوازم زندگی میاد. این برادران بیچاره پاسدار که نه حقوقی دارن، نه گمرکات دستشونه، نه میلیاردها به جیب زدن، اینا احتیاج ندارن با همکاران روزخانشون و اراذل اوباش، احتیاج ندارن به این پولایی که میرسه از خارج، مثل بم، مثل رودبار. چرا؟ ابتکار عمل رو گرفتن و اعلام کردن همه کمک های خارجی رو میپذیریم. این همه الان گرفت. روزخان ها بعد از چاپیدن مملکت ما، بعد از اینکه از هر سوراخی که امکان داشت یه پولی رو دست بیارن به دست آوردن، حالا که جریانات نفتی خورده شل شده، حالا این یک محک الهیه با قول اینا که به جیب بزنن. ولی این بار مردم دست این هفت خطا رو خوندن، یک دینار به دست اینا ندادن. حتی این ورزشکارانی که بعضیاشون تا اینجا آلوده خود رژیم بودن، اینا محل نذاشتن، بلند شدن رفتن توی بازارهای تو بازار ایران، از جمله بازار تجریش، بازار تهران، بازار تبریز، بازار زنجان، و شروع کردن از مردم که بی نهایت عرق ملیشون نشون دادن، کمک کردن. بذاریم براتون مستندتر حرف بزنم همین رو، حالا میخونم براتون. این کسایی که هر روز از استکبار جهانی و صهیونیسم بین الملل صحبت میکنن و دنیا رو میترسونن از این که میخوایم به ایران، هم همین امروز هم رئیس روزخان ها گفته ما این اسرائیل از صفحه جغرافیا محو میکنیم. در ملاقات با آزادگان، اونایی که تو زندان های عراق بودن، بعد یه مقدار زیادی دروغ و چاخان و اینا که بعد شما عزت اسلام رو بردیم بالا. اما من نمیدونم این مقام روزخان بزرگ چرا این آدمایی که فقط به خاطر اینکه گفتن رأی ما کو در زندان ها دارن میپوسن، عزت اسلام رو در اونا نمیبینه. این مردک روزخان، حالا دلم میخواد ببینم اینا که به دنیا میگه، به اسرائیل میگن تو یک موشک بنداز تا تو رو ما محوت کنیم، به آمریکا میگن بیا تا ما این لگنچه ها تو، یعنی کشتی های هواپیمابر، ناوهای هوا، اینا لگنچه هست، شما یه ارزه ندارید یک زلزله شش ریشتری رو مدیریت کنید، حالا میخوان میلیون ها تن بمب بریزن تو مملکت رو مدیریت کنید. شما به چاپا، دروغوها، دروغ زنها، شما جنگ 8 ساله ایران و عراق رو که 5 سالش رو تحمیل کردید به مردم، هنوز بسیاری از این شهرکای جنوب و غرب ایران همونطوری که در جنگ تحویل مردم بود همونطوری بونده، ولی در ونزوئلا، در کاستاریکا، در بسیاری از کشورهای آمریکای لاتین، در خاورمیانه، نمیدونم بنین و فلان، سیرالئون و اینجور کسا، مردم ایران نمیدونن کجاست. شما رفتی خانه سازی کردید، شماها شرف دارید. بذاریم براتون مستند بخونم. میگه که آقای خسرو منصوریان، سرپرست انجمن احیا که یک مؤسسه ملی و غیر دولتی است، به سایت روز آنلاین میگوید من بیش از 70 سال سن دارم و بیش از 50 سال در زلزله های مختلف از زلزله خراسان و طبس تا بقیه را بودم، همیشه مردم کمک کردن، اما تا کنون این شدت از حمایت از سوی مردم را ندیده بودم. اگر به عنوان کنشگر اجتماعی بخواهم نظر بدهم، باید بگویم مردم بی‌نظیر حمایت کرده، به طوری که برای اولین بار طی 50 سال گذشته ما اطلاعیه صادر کرده و از مردم خواستیم از ارسال کمک‌هایشان به انجمن ما خودداری کنند، چون از ظرفیت یک سازمان غیر انتفاعی خارج است. انبارهای ما در تبریز و تهران پر است
و مدام با کامیون به منطقه ارسال و توزیع می شود و کمک های نقدی بسیاری هم شده که در بازسازی منطقه به کار خواهیم گرفت. در منطقه هم مردم حضور دارند و کمک میکنند. انتقادها اما از مسئولین هلال احمر و کمیته امداد و سایر ارگان هایی است که عهده‌دار مدیریت کمک ها در منطقه زلزله زده هستند. آقای بهنام نیکزاد از فعالان مستقل اجتماعی در تبریز به روز آنلاین میگوید از بعد از کمک غذایی و بهداشتی عملا هلال احمر نقشی نداشته و تنها کمک های مردمی که توسط خود مردم با خودروهای شخصی به منطقه ارسال می شود بوده. مردم عادی هم که قادر نیستند به برخی روستاها که امکان تردد وجود ندارد برسند. در کل بلی احساس می شود مسئولان آمار و اطلاع و برآورد خاصی نسبت به نیازهای مناطق و روستاها ندارند. اطلاعات کافی ندارند. مردمی هم که برای کمک آمده بودن میگفتن راهنمایی درستی انجام نمی شود. مثلا ما را به سمت روستاهایی هدایت میکنن که تقریبا مردم آنجا نیاز خاصی ندارن یا کمک ها پیش از ما رسیده است. تا 24 ساعت اول هم هیچ اطلاع رسانی در مورد نیازهای منطقه و چگونگی دریافت کمک های اولیه صورت نمی گرفت و حتی دوستان ما که آموزش های لازم را دیده بودند و به هلال احمر مراجعه کرده بودند با ضعف سازماندهی مواجه شده بودند و بعد از 2 روز معطلی بالاخره خودشون گروه های تشکیل دادن و به کمک مردم رفتن. آدم باید گریه کنه همینان گران. گریه به حال اینا نه مردم. مردم ما شرف دارن. آقا اینی که اینجا نشستید هی دم از من داشتم یه برنامه تلویزیونی نگاه میکردم یه آقای نشسته بود نقش سوسولوف رو بازی میکرد، اون تروریستیان و ایدئولوژ روسیه رو، شوروی، اتحاد شوروی رو. و یه آقای دیگه اون بر نشسته بود و که ایشون حرف میزد ایشون با یه قیافه استهزاآمیز، یعنی یه حرفای چیه تو میزنی؟ یه دفعه گفتم و بازم میگم، یک بار منو در فرانکفورت دعوت کردن به مناسبت نمیدونم چه واقعی بود، گفتن آقای فرجی شما بیا اونجا سخنرانی کن. این هم موقع در رادیو آلمان بود. رفتم دیدم پر از پرچم ایران و شیر خورشید، همه یکی پرچم اینجا زدن، فر و هر این ور زدن، نمیدونم پرچم اینجا زدن، اینا همه وایستدن و فریدون فرخزاد، شادروان فرخزادم بود، ما وایستده بودیم یه گوشه، من با یه دوستان و فریدون فرخزاد. صاحب خانه، اون کسی که این جریان رو راه انداخته بود، رفت پشت میکروفون و شروع کرد از توطئه صحبت کردن، توطئه جهانی، و گفت آقای من بهتون بگم هر کی اینا رو آورده خودش هم اینا رو میبره. و بعد یکی دو نفر دیگه صحبت کردن، بعد اومدن به من گفتن آقای فرجی شما بفرمایید صحبت کنید. من رفتم گفتم آقا بعد از این حرفی که ایشون، فتوایی که ایشون صادر کرد، من دیگه چی بگم؟ اگه قرار اونایی که اینا رو آوردن ببرن، خب پس ما برای چی دیگه کار میکنیم؟ خب بریم تو خونه هامون بشینیم، هر کی اینا رو آورده ببره. بعد این مسئله آوردم، بازم بر روی حرفم هستم، شما میتونید بگید فیدل کاسترو یک آدم دیکتاتوره، میتونید بگید، میتونید بگید فیدل کاسترو یه آدم مستبده، میتونید بگید، منم با تو موافقم. ولی همین آقای فیدل کاسترو موقعی که پاتیستا در کوبا اونجا رو فاحشه‌خانه آمریکایی‌ها کرده بود، قمارخونه‌های آمریکایی در اونجا بود، مردم مثل آدمای درجه 4 باشون رفتار می‌شد، آمد و قاپ مردم کوبا رو دزدید. گفت آقا اینا یه مش آدمی هستن که مملکت ما رو تحویل دادن به تراست‌های بزرگ آمریکایی و ما آدمای دست هشتم هستیم. اگه کسی مریض می‌شد می‌مرد. بی‌سوادی، بیماری، فقر. آقای کاسترو آمد، همینی که همه فوشش میدن، آمد مدارس و دانشگاه رو ملی کرد. من کمونیست نیستم، همه این کسایی که من میشناسم میدونن من پانیرانیست بودم و الان یه سوسیال دموکراتم و با هر نوع دیکتاتوری و استبداد مخالفم، هر نوعش، و معتقدم که اون اتحاد جماهیر شوروی سوسیالیستی
که در هم پاشیده شد به دلیل زورگویی اون آدمایی که بود در رأسش بودن، اون فونکسیونرای اصلی. هر کشور کمونیستی و استبدادی که سقوط کرد به خاطر ظلمی بود که به مردم میکرد. آقای فیدل کاسترو آمد بهداشت رو مجانی کرد، تعلیمات اجباری برای درس خوندن رو گذاشت. در نتیجه 40 ساله ایالات متحده آمریکا، شما بری میامی بدون اینکه احتیاج به دوربین داشت، چشم غیر مسلح، شبا سواحل کوبا رو میبینید. همین دولت قدر قدرت آمریکا با تمام توانش نتونست فیدل کاسترو رو ببره، چون خاص مردم نبود. آقایون، همون برنامه رو که داشتم میدیدم، علی خامنه ای رئیس روزخانها به خیزش بزرگ مردم میهن ما در 2 سال پیش که گفتن رأی ما کو، به ما اعتنا نکردن. من خودم عده زیادی گفتیم آقا مردم در این انتخابات مسخره شرکت نکنید، مردم رفتن شرکت کردن. چرا؟ اونا در داخل احساس کردن باید وارد بازی خود رژیم، درست یا غلط من کاری ندارم، ولی اون یه محک به قول آخوندا الهی هم بود دیگه. دنیا زیاد اعتنایی نمی کرد، میگو آقای مردم خودشون اومدن انقلاب کردن و اینا رو آوردن رو کار، خب حالا باشون بسازن دیگه. مردم ما ریختن تو خیابون ها میلیون ها نفر و با اون روش سبعانه ددمنشانه آخوندی و روزخان ها و عرازل و اوباش، دیدید چه بلای سر زنای ما آوردن، سر زنای میهن ما میزدن زنا رو، سر بچه های ما کشتن، زندان بردن، تجاوز کردن. تازه این افکار عمومی جهان زنده شد. در نتیجه اون ما هم اینجا فکر کردیم خب دیگه رژیم داره میره، یهو 35000 نفر ریختیم تو خیابون فقط در این لس آنجلس، اما بعدا دوباره خوابید. حالا اونا گفتن این فتنه است، رئیس روزخانه ها. حالا من امروز در یه بحث تلویزیونی در اینجا در کنار اقیانوس آرام میشنوم که یا آقای که سوسالوفه همکار منم بوده، میگه که این کارنوال سبز یه جوری هم میگه، یعنی که طلب داره دیگه از ما دیگه، آدمایی که حتی خجالت میکشن بیان نظرشون رو در برابر دوربین بگم. من گفتم من یه جمهوری خواه طرفدار مصدقم، ولی اگر در مملکت من، در مملکت ما مردم بیان رأی بدن که ما طرفدار سلطنت هستیم، من تابع مردم. اما بعضی از رفقا هستن حتی خجالت میکشن بگن نظرشون چیه، اما بازی میکنن. دوستان، کارنوال سبز یعنی چی؟ یعنی میلیون ها زن و فرزندان ما در اون مملکت خراب شده ای که این آخوندا برای ما ساختن. از ابتدای بختک جمهوری اسلامی تا به حال زندان ها رو پر کردن، شکنجه دیدن، آزار دیدن، 32 سال آزگاره از زندگیشون بریده شدن. باهایی ها رو ببینی باشون چه رفتار حیوانی میکنن، مسیحی ها رو ببینی تا مرحله اعدام میبرنشون ولی دست از عقیدهشون بر نمیدارن. باهایی ها رو همینطور، هموطنان باهایی ما رو، یهودی ها رو همینطور، این اقلیت های مذهبی ما هستن. اقوام ایرانی رو چه آزاری به اینا میرسونن، اونا رو هم ندیده میگیریم. خود مردم بهم میکنن به درابیش گناوادی، بهم میکنن به نمیدونم اون آقای کاظمینی بروجردی که اینه خودشون فکر میکنه چیو آزاد گذاشتن. اینه بگی اینا ایرانی نیستن، اینا کارنواله. مردم اومدن تو خیابون، اول گفتن نمیدونم موسوی کروبی فلان، دیدن آقا از این اینا بخاری نمیاد، اینا میخوان مردم رو بیارن کانالیزه کنن دوباره تو قانون اساسی. بعد رفتن از این مرحله عبور کردن، گفتن مرگ بر دیکتاتور، مرگ بر خامنه ای، مرگ بر جمهوری اسلامی، مرگ بر روسیه، مرگ بر چین. ببینی چه هوشیاری رو دیدی. و بعد اینا وحشت کردن، گفتن ها این ضد انقلابه، مردم ضد انقلاب هستن که به چی هست؟ مردم گفتن که ما ضد انقلابیم. حالا ما اینجا نشستیم توی محیط آرام و میام یه قیافه اینطوری هم میگیریم که یعنی اینا رو ببین،
شما چطور به ما سجده نمی کنی مثل آقای علی خامنه‌ای؟ برین کتاب بخونی. بعد میگه که این عربده کشان ملی که بزدلم هستن، این آدم مثلا در سال 57 یک جمعه کشتی تو خلیج فارس میرفت، برژینسکی و فلان و فلان اون تو بودن همونجا برنامه. آقا ول کنین عربا، آقا این توته موتره ول کنین. به خدا تا زمانی که به اون خدای ایران، تا زمانی که ما تو این توته هستیم مردم تکون نمیخواد. ما داریم مردم ایران رو بهشون میگیم آقا بشینید تو خوناتون، خبری نیست، تا اینا نخوان نمیرن اینا. نه، اینا اینطوری نیست. اگه 200 میلیون سندم بیارید، مردم ایران خودشونن که باید اینا رو تکون بدن. آقای نیکزاد میگه تمام اینهایی که گفتم مشکلات منطقه زلزله زده در ایران نیست. رئیس اورژانس کشور از احتمال شیوع بیماری های عفونی خبر داده است و یکی از فعالین بهداشتی در منطقه کمبود توالت های صحرایی، بهداشتی و آب آشامیدنی سالم از جمله آب شرب مردم را میدن. هزاران احشام الان لای این خرابه ها موندن، گاو، گوسفند. اینا رو اگر بر ندارن و یک منطقه نبرن اینا رو دفن کنن و اگر منطقه رو ضد عفونی نکنن، خطر هزاران خطر دیگه متوجه مردم هست. مضافن به این که همیهنان گرامی، اون منطقه سردسیره، شبا باور کردنی نیست. بعضی نقاط من اونجا خدمت کردم تو مهابار و تو تبریز، حتی تو این فصل میاد نزدیک صفر، ولی این مردم ما بودن. همیهنان گرامی دیدید که چی گفت؟ مردم ما خیلی با شرفن. این اتفاقات که میفته مردم میفهمن اینا روزخانها چاپ آدمایی هستن که بین چاپن، هم خودشون هم اراذل اوباش سپاهی. گزارش هست که نوشته سپاهی ها به مردم توهین میکنن، لجد میزنن، کتک میزنن مردم منطقه رو و این طوری یه شورش به وجود میاد. روزنامه خودشون نوشتن که ما که مصیبت رو دیدیم، ما که بدبختی ها رو کشیدیم، دیگه چرا اینا با ما این رفتار حیوانی رو میکنن؟ بعدم سپاه اعلامیه صادر کرده، امنیتی کرده فضا رو، گفته اجازه ندارین عکاسا بیان عکس بگیرید. خبرنگار برای چی؟ روزنامه رسالت نوشته همین خبر، خود روزنامه ها، یه روزنامه نویس نوشته همینا بزرگ نمایی کردن و هی گفتن منطقه اینطوریه اینطوریه، ضد انقلاب سوء استفاده، یعنی ما. بدبختا شما مدیر نیستی، شما اراذل او باشی، شما یه عده دروغگو هستی که از موقعیت ها برای چاپیدن ما. ضد انقلاب چیه؟ ما چرا حالا اونجا که زلزله اومده کارخونجا که دارین تعطیل میکنی، کارگرای هموطن ما رو بیکار میکنی 12 ماه. یه نفر به من میگه آقا شما که اینا رو نشون میدی 14 ماه حقوق نگرفتن، خب چشمشون درا دیگه نرن. چطور نرن؟ چه کار بکنن؟ 14 ماه حقوق نگرفتن، برن خونهشون بشه اینا بخورن؟ آخه انصاف داشته باشین. این زلزله آمده، سد ستارخان در آذربایجان ترک برداشته. مردم دارن میگن آقا این سد ترک برداشته، اگر سد از هم بپوچه و خراب بشه، ده ها ده دیگر رو نابود میکنه به اضافه ما. اینا میگن نخه، اصلا هیچ اتفاق، این شایعه ضد انقلابه، تکذیب کرده بلا فاصله. نگفتن آقا ما حالا یه کیپ رو میفرستیم تحقیقات بکنن ببینیم واقعیت داره. اگر واقعیت داشت به مردم بگن، منطقه رو تخلیه کنن. در آلمان 60 سال بعد از جنگ بین الملل دوم هنوز نقاطی هست که بمب‌های منفجر نشده هست، پره سر تا سر آلمان. میدونی در جنگ بین الملل میلیون ها بمب ریختن روی آلمان، بسیاری از این بمب‌ها زیر خاک رفته منفجر نشده. حالا میان برای یک ساختمان
گودبرداری کنن. یهو میبینن سه تا بمب اونجاست. تمام خیابان‌های منتهی به اونجا رو که ممکنه 200,000 نفر آدم باشه تخلیه میکنن، جا براشون ایجاد میکنن، متخصصین بمب میان و بمب خنثی میکنن. اینا میگن 100 ترک برداشته، میگن تم بلافاصله ها، نه که تحقیق کنن، نه خیر آقا دروغ میگن، این ضد انقلابه. بعد که اینطوری شد میگن ما در امر انجام نشده قرار گرفتیم. آخه شما که نیومدید بسازید، شما آمدید خراب کنید، شما آمدید جنایت کنید. در واقعی که در تبریز اتفاق افتاد، اینو برای همه اون کسانی میگم که اینجا خط‌کشی میکنن مثل همیشه، در واقعی که در آذربایجان شرقی افتاد، همین زلزله خانمان برانداز، به قول آقای عکاشی اصلا نباید یه نفرم کشته میشد، تازه بعد از ظهر بوده اینقدر کشته شدن، اگه 5 صبح بود بهتون میگم چه خبر بود. آقای عکاشی میگه پدر زمین شناسی ایرانه و مخصوصا در مسئله زلزله، حتی با سازمان ملل همکاری میکنه، گفته اینا روی گسل زلزله تا امکان داره تهران به زودی بیاد، پیش بینی کرده. میگه من بارها به مقامات مربوطه گفتم اگر این زلزله در تهران حادث بشه 2.5 میلیون، درست شنیدید، 2.5 میلیون نفر کشته میده، همین تعدادم زخمی میده. من نمیخوام کسی رو بترسونم، این آقای عکاشه میگه. میگه ما هیچ کاری برای این هموطنانمون که از آذربایجان، یعنی از ترکیه میاد این جریان، این گسل روی زلزله میاد توی آذربایجان، میاد به طرف تهران، میره به طرف ری، میره به طرف خراسان، بعد میره به پاکستان. در ترکیه هم زلزله های شدید اومده، شاهد بودی تا با. میگه ما به اینا بارها و بارها گفتیم، متخصصین ژاپنی هم آوردن، متخصصین مگه این آمریکایی دیوونه که اینجا برمیدارن همین تو این کالیفرنیا همه رو با چوب میسازن، همه خانه ها با چوبه، مگر اون ساختمان های 50 طبقه 70 طبقه که اونا تا 10 ریشتری و 9 ریشتری میره جلو میاد عقب ولی خراب نمیشه. میدونید عده زیادی در این شهرکای بزرگتر در آذربایجان در اثر چی مردم مردن؟ لوله های گاز ترکیده. اینجا توی لس آنجلس من نبودم ولی فیلماشو تو آلمان دیدم، به محض اینکه اون زلزله خانمان برانداز افتاد که اگه در خاورمیانه بود نمیدونم تو کشورهای ما بود که کار به میلیون ها میکشید، لوله های گاز قطع میشد، برق نمیدونم فلان میشد، آب همینطور، و اگر یه آتش سوزی هایی بود اون مقدار گازی که تو لوله ها بود اینطوری بود. مال ما که اینطوری نیست، گاز قطع بشه بنیان خانواده ها رو برمیکنه تا مامورین گاز سلانه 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 خودشونو برسونن اونجا. مقامات دولتی 16 ساعت بعد از حدوث حادثه تازه خودشون رسوندن، فرماندار نبود تو محلش، فردا اومد. و این مردک دروغ زن رحیمی دیدین چی میگو؟ آخه وقتی که مملکت دست یه ده عرازل او باشه، اون سردار قوچلی، حسن فیروزآبادی، بیتار، دکتر حیوانات، یادتونه که چندی پیش گفت من به دولت ترکیه میگم بذاری سوریه تموم شه بعد میام سر وقت شما، و تمامی که بعد گفت به آل سعود میگم، به این شیخکا میگم، همه اینا رو گفت. چنون عکس العمل وحشتناکی ایجاد کرد، اردوغان اومد گفت ما در تمام مدت از مواضع ایران در مورد مسائل اتمی دفاع کردیم، ولی اینا یه عده آدمای بی‌مسئولیتی هستن که اصلا قوانین بین‌المللی رو نمیدونن. حالا چه رفتاری با ماها میکنن تو این فرودگاه‌ها خدا میدونه. یعنی شما فکر میکنید یه ایرانی که این بختک آخوندار رو امتحان کرده، این فشارهای وحشیانه، گرانی، همه اینا، حالا بلند میشه میخواد بره مثلا ترکیه، چه رفتار حیوانی تو فرودگاه میکنن بود؟ تو تونس
همینطور، تو مصر همینطور، تو عراق حتی، اون عربستان سعودی اینا رو که اصلا صحبتش نکنید. چنون رفتاری با شما میکنه مثل که شما رو حتی قفس آوردن اونجا. و این به یمن حکومت آقا علی آقا امام زمان که به وسیله این دزدا اومده تحمیل شده به ملت ما. اینه دیگه همینان گرامی، ما هم در داخل بدبختی داریم با اینا و هم در خارج. هم در داخل چوب استبداد میخوریم، هم در خارج از بی‌اعتنایی ها تو اینا. گفتم براتون، حالا به اینجا باید تصدیق کنم، همین الان گرامی، من هیچ کسی اسپانسر برنامه‌ام نیست. من به شرافتم قسم میخورم وقتی اینجا نشستم، نه از کسی پول میگیرم، نه کسی اسپانسر من بوده، و نه من اگر بعضی وقتا از کسی صحبت میکنم منظور خاصی دارم. یکی دو نفر به من تلفن کردن و یه خانمی رو گفتن این در مورد کاراش به ما کمک کرد. من یک بار اسم ایشونو بردم. حالا میبینم زنگ میزنن به من که آقای فرجی شما از این خانم تعریف کردید و از اون تعریف کردید، ما چه وکیلی بگیریم؟ من حالا میگم من هیچ نوع ضمانت اجرایی برای هیچ کس ندارم. من خودم کلی صدمه دیدم از آقایان، بعضیاشون آقایان و خانم‌های بسیار شرافتمند وکیل که 24,000 دلار خود منو تیغ زدن. گفتم براتون 100 تا وکیل آلمانی در سراسر آلمان برای کمک به مهاجرین خارجی و مخصوصا ایرانی ها مجاناً در خدمت ایرانی ها بودن. آدم میتونه بالاخره یه نوع کاسبیه کمک بکنه، ولی بی انصافی نکنه. ما یک بره تاریخی هستیم، همین نگرام، ما در یک زمان هستیم مسئولیت داریم در برابر تاریخ. این نمیشه که هی پشت بدیم به رژیم جمهوری اسلامی ولی خودمون کارایی بکنیم که از اونا بدتر. قضاوت هم سطحیه. کیوان عباسی تلویزیون من و تو رو با کمک همسرش مرجان درست کرد، من اصلا مدافع اونا نیستم، با پدرشون هم من آشنا هستم خیلی. آقا اومدن گفتن این تلویزیون مال نمیدونم آقای رفسنجانیه فلانه فلانه فلان. یه فیلم تهیه کرده، این آدم مبتکریه، یه فیلم تهیه کرد به اسم از تهران تا قاهره. حالا همه اونا که میگفتن این تلویزیون مال آقای رفسنجانیه، حالا دیگه همه دفاع میکنن از آقای عباسی. این درسته ولی اون درست نیست. تهمت نزنیم همین الان گرم، تو رو به خدا همینطور پرت نکنیم تیغو. ما چنون همدیگر لجمال کردیم، دیدم یه پسره که نشسته میگه باید سوال کردیم فرجی پول از کجا میاره. لجنمالی کاری نداره، لجنمالی همین این خوراک جمهوری اسلامیه. 70 تا تلویزیون 50 تا تلویزیون درست کرده، همه اینطوری، همه هول شدن، مردم موندن به کدوم تلویزیون کمک کنن. ولی اونا هوشیارن. خب در داخل که کسی کمک نمیتونه بکنه، ما میدونیم شرایط چجوری در اروپاست. اینجا من زیاد خاصیتی نمیبینم، در اینجاست، در استرالیاست، در کاناداست، اینجا یه عده کمی هستن، اون طبقه متوسط. اونا که 1,000,000 میرن توی لاس وگاس و این بر اون بر میبازن، اصلا ماها رو نگاه نمیکنن. اونا منتظرن که یه روزی جمهوری اسلامی تکون بخوره، پولا رو بیارن و شروع کنن از ما جلو بزنن، خرج تبلیغات بکنن، جلسه سخنرانی بذارن، شروع کنن بگن آقا ما هستیم، ما هستیم. من از این ما هستیم منظور ندارم، هیچ و همکارمون شهرام همایون نیستم، ما هستیم از اون از نظر اونا میگن. آقا 4 تا تلویزیون 2-3 تا رادیوی سیاسی اینجا فقط، بقیه همه شالاتانه، باور کنید 4-5 تا تلویزیون سیاسی است. اگه کسی به اینا کمک نکنه، اگه کسی به اینا آگهی نده، من از شما میپرسم اینا باید چی کار کنن؟ اینا باید چی کار کنن؟ خب جمهوری اسلامی میدونی چی کار میکنه؟ میاد تلویزیون های جدید درست میکنه، اینم تهمت نیست، خودشونه درست میکنه، آدمایی رو میفرسته که اینا همش فوش بدن، حرفای رکیک بزنن،
رکیک من شنیدم که شرم دارم بگم و کاری میکنن که اینجا همه ما رو مشغول هم دیگه کنن. باور کن این داستان نیست، داستان نیست. و تخم نفاق رو تو همه بکارن، همه رو به لجن بکشن. این درست همون چیزیست که جمهوری اسلامی قادر نیست خودش انجام بده. میگه چرا من بکنم؟ بذار اینا بکنن، بذار اینا رو تو مردم ایران بیابرو کنن. و موفق شده یه مقدار زیادی. آقایونی که به مردم میگین شما هیچ کاره این، این توته جهانیه، برین تو خونه بشینین و هر موقع هر کس که خواست اینا رو آورد خودشم میبره. نه اینطوری نیست. رفتن یه حکومت دیکتاتوری مستلزم یه مقداری آمادگی ملت، این آمادگی رو مردم ما دارن. اینی که چرا سوریه، در سوریه مردم این همه کشتار میدن ولی در ایران کسی حاضر نیست؟ چرا؟ در ایران همه حاضر بودن، ولی شما در خارج از کشور چه کار کردید؟ چه راهی رو هموار کردید برای اتحاد نیروها؟ مردم که در داخل کار خودشونو کردن که. شما توقع دارید مردم برن در داخل خودشونو بکشن، بنزن جلو گلوله این وحشی ها، برن زندان شکنجه ببینن، همه کارا رو بکنن، بعد بگن آقا این بفرمایید با چمدونا تهران. تازه شما که همه نمیرین که، خانواده رو اینجا میذارین باشه، خونه ها باشه، ویلا ها باشه، همه چی. خب حالا بریم تهران، بازار زمینش فراهمه. غیر از اینه بله. خدمت شما عرض کنم که در سوریه وضع چنون وحشتناک شده، اون حکومت جابر خونریز ددمنش بشار اسد یه طرف قضیه است، و این طرف قضیه هم یک سری آدمایی هستن که به اسم مخالف از القاعده سلفی که از سومالی و نمیدونم از چچن و اینا راه افتادن با اسلحه هایی که در لیبی بلند کردن از خزانه آقای قذافی، آمدن در سوریه و خود مردم سوریه رو ترسوندن. 22 میلیون نفر جمعیت داره سوریه، تو اینا کرد هستن، علوی هستن، شیعه 12 امامی هست، اسماعیلیه هست، بسیاری از این چیزو یزیدی ها هستن. خیلی از اینا در حکومت بشار اسد آزادی های دینی داشتن. حالا با این وحشی ها که از این کشور ها اومدن شروع کردن کرد کشی، مسیحی کشی، یزید کشی، نمیدونم شیعه کشی، اینا به ترس افتادن. اینه که اینا اکثریت خاموشن، هنوز موضع‌گیری نکرد. خیلی از مسیحی ها هنوز طرفدار بشار هست، برای اینکه نمیدونن اون بر قضیه چه خبره. در ضمن امروز زنای تونس اومدن در خیابون ها یاد گرفتن از زنان میهن ما، گفتن ما مکمل نیستیم، چون در قانون اساسی نوشته زنان مکمل مردان هست. گفتن نه، ما همه چیز هستیم. مکمل یعنی چی مکمل؟ اسلامیه دیگه مکمل. همینا بعدا میان قانون تفسیر میکنن، مکمل یعنی اینکه شما خونه بشین جوجه کشی، آقا بره بیرون 4 تا 5 تا زن بگیره بعد بیاد خونه و جوجه کشی بکنه و بگه مکملید دیگه. بله، سپاسگزارم همیانان گرامی که به برنامه من توجه کردید. تا برنامه فردا، خدا نگهدار. زنده باد آزادی. پاینده ایران.